دوستان عزیز، زعفران و 4 قطره گلاب کاملا هم میزنیم تا با هم دیگه مخلوط بشن و بعد میذاریم کنار. حالا توی این مرحله هم که مواد مرغی من کاملا آماده شد و اینم میذاریم کنار، میریم سراغ درست کردن برنجمون. من گذاشتم آب جوش اومد و بعد برنج رو بهش اضافه کردم. فقط یه نکته این که برای هر تحچینی که میخوام برنج رو بپزین، برنجتون رو نذارین بیش از حد له و نرم بشه، چون تحچینتون حالت خمیری میگه. برنج باید کمی دونه دار بردارید. حالا من برنجم رو آب کشی میکنم و داخل قابلمه کره ریختم و میذارم تا کرم کمی داغ بشه و بعد از اینکه داغ شد اون مواد زعفرونی که درست کرده بودیم و بهش اضافه میکنیم، هم میزنیم تا کاملا با کره ما مخلوط بشه. و حالا توی این مرحله لایه اول رو باید برنج بریزیم و لایه بعدی مواد مرغی و این کار رو همچنان تکرار میکنیم. اگه شما دوست دارید که تحچینتون حالت طبقاتیش بیشتر باشه، از یه قابلمه میتونید کوچیکتر استفاده کنید که طبقاتش بیشتر میشه، ولی من زیاد نخواستم طبقاتی بشه و قابلمه‌مو بزرگتر گرفتم و حالا شروع میکنم به ریختن مواد. این کار ادامه میدیم تا کاملا مواد ما تموم بشه. و زمان پخت این تحچین 1 ساعت و 15 دقیقه هستش. پیشنهاد میکنم که حتما درستش کنید. ببینید این کار رو باید همچنان تکرار کنید تا موادتون کاملا تموم بشه.
حالا من میذارم تا برنجم کاملا دم بکشه. امیدوارم از این ویدیو من خوشتون اومده باشه. این غذای خوشمزه رو درست کنین، در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. اگه ویدیومم دوست داشتین لطفا ویدیومو لایک کنید، برای دوستانتونم بفرستین، کانال من حتما سابسکرایب کنید و لایک و کامنتاتونم که کلی به من انرژی میده و کمک میکنه ویدیوهای من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه من بودید. تا درودی دیگر، بدرود.